کلم رو به این روش بپزید، نتیجه باور نکردنیه، حتی خوشمزه تر از گوشت. در واقع همیشه که نباید گوشت بخوریم، کلم رو به روش متفاوت میپزیم که لذت ببریم از مواد لازم. سلام به همه دوستان خوبم. خب بریم واسه غذای امروز. کلم 300 گرم. ابتدا کلممون رو به ریشه عمودی میزنیم. هویج 1 عدد. هویج رو نواری برش میزنیم و بعد خرد میکنیم. حالا کلم ها و هویج هامون رو داخل قابلمه میذاریم. حرارتمون رو روشن میکنیم و شیر به اندازه 1 پیمانه میریزیم روی موادمون. این موادمون رو هم میزنیم. اجازه میدیم با حرارت متوسط بپزه تا شیر جذب بشه. حتما گاهی هم بزنید تا تهش نگیره. پیاز 1 عدد. پیازمون رو میتونید رنده کنید یا خرد کنید، بازم فرقی نداره. پیازچه یا پیاز سبز 4 عدد. پیازچه هامونم برش میزنیم و خرد میکنیم. گوجه فرنگی 1 عدد. 1 عدد گوجه فرنگی رو برش حلقه‌ای میزنیم. بعد از اینکه شیر جذب شد، حالا پیاز خرد شده‌مون رو اضافه میکنیم و مقداری روغن نیز اضافه میکنیم. دقت کنید کمی هم بزنیم تا پیازامون کاراملی بشه. تخم مرغ 3 عدد. تخم مرغمون رو میشکنیم داخل یه ظرف تا مطمئن بشیم که لخته ای نداشته و بعد همه رو با هم میزنیم تا یک دست بشه. فلفل قرمز نصف قاشق چایخوری. نمک نصف قاشق چایخوری و فلفل سیاه نصف قاشق چایخوری. همه مخلوطمون رو با هم میزنیم. پیازچه‌مون هم اضافه میکنیم. پیازچه خرد شده و مجدد هم میزنیم. این مخلوط ما آماده است. حالا مخلوط آماده شدهمون رو اضافه میکنیم و سعی میکنیم که این تخم مرغش به همه جاهای تابمون برسه. درب تابه رو میذاریم و با حرارت کم به مدت 30 دقیقه بپزه. از اینکه یک سمتش پخت، سمت دومش هم برمیگردونیم. پنیر پیتزا 100 گرم. حالا به مقدار کافی هر جایی که دوست داشتیم پنیر پیتزا میریزیم. مرحله بعد گوجه‌های حلقه شدهمون رو میذاریم و در آخر با پیازچه خرد شده کمی تزیینش میکنیم. تابه رو میذاریم و به مدت 15 دقیقه دوباره سمت دوم بپزه. غذای ما آماده است. نوش جان. دستورالعمل ساده و خوشمزه. حالا برشش میزنیم و سروش میکنیم. از عطر و طعمش هم که هرچی بگم کم گفتم. میخواید که طعم اون رو بچشید؟ من نمیتونم صبر کنم. واقعا خوشمزه است. بوش که منو دیوونه کرد. خیلی خوشمزه است. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم.
اگر سوالی دارید حتما بپرسید، پاسختون رو خواهم داد. و از اینکه تماشا کردین این ویدیو رو متشکرم. لطفاً زنگوله رو روشن کنید که اولین نفر فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.